تشکر میکنم از اینکه دعوت کردید منو به این جمع ادبی و این جمع صمیمی و خوشحالم از اینکه به خاطر رونمایی کتاب استاد محترم شاعر ارجمند جناب آقای رفیق مغول در خدمتشون هستیم و دقایقی رو در خدمتتون خواهم بود. آخر میں خلاصہ پیش کر دیں چونکہ ٹائم کم ہے اگر کوئی کلام کرے جتنا ہو جائے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کی اس ادبی اور مخلصانہ محفل میں مجھے دعوت دی. ہم ہر طرح سے استاد جناب رفیق مغل صاحب کی خدمت میں ہیں جن کی اتنی چیزیں آپ کے سامنے آ چکی. خب تشکر خیلی خاص هم دارم از جناب آقای انوار که محبت کردند و این جلسه رو تشکیل دادن. من فقط یه نکته رو میخوام به صورت کلی عرض بکنم و اون این که انتشار یک کتاب تقریبا میشه گفت برابر هست با یک عمل زایمان. یعنی وقتی یک کتابی چاپ میشه و یک کتابی منتشر میشه زحمات زیادی کشیده میشه تا این کتاب به مرحله نشر و انتشار برسه. من چون خودم حدود 10 سال ناشر بودم و کتاب چاپ میکردم و با سختی های کار کتاب آشنا هستم و میدونم که وقتی یک کتاب چاپ میشه چقدر زحمت کشیده میشه، چقدر واقعاً دشواری ها و سختی های تحمل میشه تا این کتاب به مرحله چاپ و انتشار برسه. لذا اینکه وقتی یک کتاب چاپ شد، هر کتابی حتی باشه واقعا جای تبریک داره، خصوصا این کتابی که امروز شاهد مراسم رونمایی اون هستیم که اسم قشنگی هم داره، یعنی عقیله بنی هاشم. اسم بسیار زیبایی هستش که برای این کتاب انتخاب شده و کتاب از فیزیک قشنگی هم برخوردار هست. شکل کتاب قشنگ است، چاپش قشنگ است، صحافیش و طراحی جلدش خیلی زیبا هست و اینکه به هر حال کتابی هستش که در رابطه با اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام نوشته شده و تنظیم شده و تبریک عرض میکنم به جناب آقای مغول انتشار این کتاب رو. من در این مدت کوتاهی که در کشور پاکستان هستم، در کشور زیبای پاکستان هستم، شاهد کتاب‌هایی بودم که از طرف ایشون چاپ شده و رونمایی شده و عموماً کتاب‌هایی هستش که در رابطه با اهل بیت هست، در رابطه با اخلاق هست، در رابطه با مضامین اسلامی هست و رونمایی قبلی کتاب ایشون رو ما داشتیم در خانه فرهنگ ایران در راولپندی که به هر حال در اونجا کتاب تکریم پدر رو در اونجا رونمایی کردیم و اولین بار بود که به هر حال این کتاب معرفی شد. امیدوار هستیم که به هر حال قلم جناب آقای مغول استوار باشه و همینجور این سلسله کتاب ها رو بتونن تألیف کنن و چاپ بشه و منتشر بشه.